آقا محمد بفهمید آقا همونجا نون داری به اون بدی؟ محمد جان بیسیماتون ها فول شارژ روی تیکاف روشن باشه. من فکرم تو این نمیتونم سیستم درسته هم میگی راست نمیدونم چپ دیشب خیلی سرد بود. آره هوا خیلی سرد بود ولی دلچسب بود. چپمانی توی طبیعت یک کیف و حس و حال متفاوت داره دیگه. الان می اومدیم انگار که اومدیم پیکنیک. مریم یوسفی متولد 1371 از 8 سالگی تقریبا ورزش شروع کردم. رشته اصلی من تکواندو بود و همچنان که هر کسی اگر از من بپرسه که تو چه ورزشی تو چه حیطه‌ای فعالیت میکنی میگم من رزمی کارم. که اول پرواز من همیشه فکر کردم یه پروانه دارم میرقصم توی آسمون. یعنی یه رویای کودکی بود. آره هر وقت پروانه میدیدم مثلا میرفتم توی رویاهای خودم. تبدیل شده به یک واقعیت، به یک تصویر مجسم توی آسمون. و این پروانه پروانه سفید. آره من عاشق پروانه ها، یعنی بیدرنگ دوستم بودم دنبالش اینا. خیلی دوست داشتم که اسکای دایو رو تجربه بکنم. از اون جهت وارد عرصه ورزش هوایی شدم. با پاراگلایدر استادم گفتش که شما میتونید توی آسمون به عنوان اسکای دنسر ظاهر بشی، یعنی یه سری حرکات اریال، چون من اریال هم کار کردم. با توجه به اون استایل و حالا اون توانایی که داشتم این کار تو آسمون انجام دادیم. آویزون، معلق، رها، رقصان که اسمون کنشیم اسکای دنسر. پرواز برای جنبه طبیعیش قشنگ‌تره یا اون جنبه فیزیکال و ورزشیش؟ پرواز قطعاً جنبه طبیعیش، اینکه تو میتونی مثل یک پروانه بری تو آسمون، مثل یک پرنده بال بزنی. تصمیم گرفتی که یه پاتو فراتر بذاری از پرواز و به آموزش به دیگران روی آوردی. به عنوان یه دختر، به عنوان یه کسی که توی این جامعه با محدودیت‌های خیلی زیادی روبروه، خب خیلی دلم میخواد که این در واقع همه اون چیزهایی رو که یاد گرفتم توی پرواز بتونم هدیه بدم به دیگران. رو به باد. یه ذره فضامون کمه. همیشه بالم رو به باد پهن میکنم. رو به باد میستم، رو به باد میدوم. دانشگاه چی خوندی در؟ من آیتی خوندم. آیتی خوند. واقعا اون چیزی که توی سیستم آموزش و پرورش هست و به بچه‌ها دارن آموزش میدن هیچ شباهتی به زندگی واقعی نداره. هیچ چیزی جز رقابت و حسادت و اون چیزی که آموزش و پرورش هست و میخواد اینه که تو رقابت بکنی. اصلا اولین چیزی که تو پرواز یاد میگیرم پرواز نکردن. و هر شرایطی من تن نمیدم به پرواز. خیلی مهمه. صبر بکنیم یه ذره آرومتر بشه. زندگی خب یک جریانه. زندگی هیچ کدوم از اون چیزهایی که به ما آموختن نیست. توی این تضادها نمی گنجه، توی این دویت‌ها نمی گنجه. نه زشته، نه زیباه، نه خوبه، نه بده، نه بالاه، نه پایینه، نه خیره، نه شره. زندگی یک جریانه. باید همراه اون جریان باشی. تو کارم کردی تو رشته دانشگاهی؟ من یک زمان خیلی محدودی کارمند بودم. و ول کردی؟ آره اصلا دوست نداشتم که توی سیستم باشم. بودو دست بالا بودو
بتونن خودشون رو پیدا بکنن، اون گم شدهشون رو تو وجود خودشون پیدا بکنن، به هر چیزی که میخوان میتونن برسن. البته خانم و آقاها نداره ها، در مورد موجودیت یک فرده. این مسیر هم برای من پر از چالش بود، پر از فراز و نشیب بود، پر از بالا پایین بود، همچنان که هست. مخصوصاً به عنوان یک دختر که مستقل از هر لحاظ خودش با صد وجود خودش. این کاری که تو الان داری میکنی با ترس چه قرابت و نزدیکی داره؟ میتونم بگم که همش ترسه. چرا؟ ترسه دیگه. شما 2 تا پا داری، روی زمین داری راه میری به عنوان یک انسان. شما پرنده نیستی، پروانه نیستی، اینا همش خواب و خیاله. وقتی پات از زمین جدا میشه و به آسمون میری، هیچی نیست. مریم با خودش روبرو میشه. آسمون برای من اینطوریه. اون کسی که اون ترس رو به جون خودش میخره و میگه من میترسم، اوکی، ولی انجامش میدم. 2 تا عقاب دارم میبینم، شما میبینید؟ خیلی دورن. آره. هر کدوم از اون عقابا بالشون 2 متر من فکر فقط کنم بشه. یکی ببینید میبینم. محمد جعفر تو چه وضعیتی هستی؟ بنده مریم جان نگران نباش. لحظه به لحظه، آن به آن، توجه به احساس باعث شد که من خیلی بتونم مسیرم رو پیش ببرم. اینو باید بهش برسی با چالش هایی که زندگی برای تو به فراخور وجود تو پیش میاره و این باعث شد که به طور ناخودآگاه، البته به طور فرضی ناخودآگاه، این مسیر برای من سبز بشه. چیزی که منو توی پرواز خیلی خوشحال میکنه، باعث ذوق من میشه، پرواز 2 نفر است. 1 نفر رو با خودم همراه کنم، با عنوان خلبان تندم 1 نفر رو ببرم آسمون رو بهش هدیه بدم. واقعا من خیلی ذوق میکنم. خیلی. یه پسنجر کوچولو داشتم اسم رادین، ایشون از طیف اوتیسم بود. چند سالش بود؟ 12 سالش بود. بعد انقدر ذوق پرواز داشت، انقدر دلش میخواست که پرواز بکنه. من با افتخار رادین آوردم آسمون. مثلا این بچه از خود بیخود شده، نمیتونه صحبت بکنه به درستی، نه خب میتونه بدوه. منو انقدر بغل کرد، انقدر منو ماچ کرد، انقدر اون چشماش میخندید، برق میزد، برای من دنیا ارزش داشت. اینم از امروز پروازی ما. چطور بود؟ لذت بردی در کنار تیم ما؟
به نظر من اولا که شما خیلی فعالی. امروز قرار بود بر ما اریال بزنین، چی شد نشد؟ می‌خوام فردا هوای مناسبی داشته باشیم برای اریال زدن، چون توی هوا باید یه چرخش و گردش طولانی داشته باشیم دیگه. فردا هم باز هنرجویاتون میاد؟ بله، یک هنرجوی بسیار عزیز داریم به نام خانم جرجانی، سمیرا جون. برنامه طولانی داریم از همون تایم اول که استارت میخوره. یه بچه‌ها انرژیشون تموم هم نمیشه دیگه. واقعا این انرژی از کجا میاریم؟ شما از شب قبل خوب بخوابی، خوب خواب کافی داشته باشی، غذای خوب خورده باشی و یک فکر راحت داشته باشی، بعد فردا برای پرواز آماده باشی. برای منم واقعا خیلی حتی نگاه کردنش هم اون حس خوبی میده. آفرایزر کن آفرایزر جوجه سرعت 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 ماشین دست بالا یکی رو بلند بزن ببینم. نفهمیدی چی شد آخه؟ مارشال بهش گفت تو اگه تونستی بری تو پرواز 10 سال خدمات این سایت همه چی برات رایگان چیکار دیگه قشنگی هم خدا وکیل عالی بود. پیمانم آتیش بازم گفتم نه بابا اصولش اینجوریه. ببین باید اینجوری سرخپوستی قشنگ درست کنیم. گو حالا ببین اومد استاد اصلا تمام تکنیکای ما رو همه رو خراب کرد. پیمان حالا گرفت. از سمت راستتون یک دو سه میندازید پایین. آماده ای؟ یک دو سه بندازید. خدا دارتش دیگه. آیتم سخت. بگو پهلوونا بیان دیگه. میخوایم دارتش درست کنیم. به زبون مازندرانی دار یعنی درخت، تش هم که همون آتیشه. به جنگل آسیب نمیزنه. این درختی که خودش افتاده، این یه سرشاخه خیلی کوچیک از یه درخت خیلی بزرگه. درست کنیم ببینیم چیکار می‌خوایم بکنیم. فعلا آتیشمون هواپیما زحمت کشیده، ابتداشو چراغشو روشن کرده. درسته؟ نه همینه. نه دیگه ببین الان یکی بذارم اون بره. نه اینجوری سرخپوستیه، این میشه دارتش. نگاه کن این الان میشه یواش یواش. چی گفتم؟ دیگه بیشتر فشارش داداش اونجوری نیست برادر، اونو ولش کن. این الان اینجوریه. این آقا یه مدت گیاهخوار بود، بعد طبیعتگرد حرفه‌ای ما رو نصیحت میکرد. بعد الان خودش پای ثابت دارتش. نه آتیش هست. یه جور آرامشیه که انگار یه معجزه ناشناخته‌ای داخلشه. هیچ وقت هم نمیشه درکش کرد ولی آرومت میکنه. این پرواز همه آرزوشو داشتن، یعنی همیشه پرواز میکردن، چون برای فرود فکر نکرده بودن سقوط میکردن. از اون روزی که یه نفر تونسته فرودو برای خودش درست بکنه پرواز کرده، من همه سقوط میکردن. به اصطلاح ما میگیم ایشالله همیشه همه تیکافات یعنی از زمین بلند شدنات با فرودات مساوی باشه. قوانین پرواز با خون نوشته شده. شما الان توی شرایطی هستی تمام آزمون خطاها شکل گرفته. بالاترین حدی که یه بال پاراگلایدر درش میتونه تکنولوژی به خرج گرفته باشه یا مثلا توش دانش و علم و نمیدونم متریال و بهترین ها توی تولید یه بال پاراگلایدر داره به کار بسته میشه. شما هم خیلی راحت داری استفاده میکنی ازش. در صورتی که این 100 سال 70 سالی که اینا اومدن پروازو شروع کنن تا به ما برسونن، بسیار انسان‌های جسور، دانا، عاقل، دانشمند کشته شدن یا مردن یا از بین رفتن. شما داری نتیجه چی رو الان استفاده؟ همه چی چکیده، اساره تقدیم شماست. شما تو یه هفته 10 روز میای دوره مبتدی رو میگذرونی و میری تو آسمون پرواز میکنی. یه اصطلاح قشنگ هم میگفتین که چند تا پاییز دیده، چند تا بهار بله. دیده. هواهای زیادی دیده، چند تا بهار رو دیده. این یعنی چی؟ بهار رو دیده. بهار خب خطرناکترین فصل هوانوردیه کلا. چرا؟ چون که اختلاف دما زیاده، تغییر فصل ناگهانی رخ میده. مربی خوبم زیاد داریم. ولی طرف می‌بینی قهرمانی داره، چند تا حکم داره، از اون ور 2 تا 3 تا کشته رو دستشه. یا مثلا 2 تا از هنرجوهاشو تا حالا از دست داده.
چون هدف این رشته این نیست که ما نمیخوایم جایی رو بگیریم، جنگ نیستش که. حالا ما خلبان هم که میگیم، حالا بعضی میگن آقا این پارچه و نقش چیه که شما بهش میگی خلبان؟ ترمال مثلا همین حرارت آتیش میشه ترمال. شما الان نگاه کنی بالای این آتیش یه ستون استوانه‌ای، ببین قشنگ این دود داره نشون میده. ببین شراره آتیش تا کجا اوج میگیره. خب ما با این وسیله بالفرض صبح کرمانشاه تیک آف میکنیم، پرواز میکنیم، سوار این ترمال ها میشیم، دریچه‌های بالا رونده میشیم، دریچه‌های گرم بالا رونده. گرم یعنی نسبت به محیط اطراف گرمتره. حتی ممکنه شما تو اون ارتفاع کاپشن پر هم تنت باشه. تو اون دریچه‌ها داری میری بالا، اسمش دریچه گرمه نسبت به محیط اطراف. خب کسی که از صبح زود کرمانشاه تیک آف میکنه 500 کیلومتر میتونه، توانایی اینو داره، بدون موتور بیاد برسه به تهران، غروب لند کنه، بهش میگن یه هوانورد. سکاندار هر گونه وسیله پروازی رو شما بهش میگی خلبان. بچه‌ای که هستن خدایی من همشونو واقعا دلی دوستشون دارم. کسی که میبینه که مثلا با این رویات سازگار نیست، میخواد بیاد مثلا مثل یه هتل رستوران ازش پذیرایی بشه بره، نه همچی چیزی ما نداریم. مثل یه مثلا سربازی رفتن. ولی این لذتی که زحمت داره، چون خصلت این کار اینجوریه، کمک کردنه موقع پرواز، موقعی که یکی میخوره زمین. ولی خب من سعی کردم اینو توی تیم بیشتر بهش توجه داشته باشم. بچه‌ها هم که خدا رو شکر از همه جوره، من ازشون همیشه میگم آقا من معلم پروازتونم، شما معلم اخلاق منید. اصلا تجهیزات و اینا مهم نیست، ولی نظم و رعایت کن. چشم. قربونت برم. کوچه بازاری میخونیم دیگه. عالی. برو بریم. من یه پرندم آرزو دارم تو باغم باشی، من یه خونه تنگ و تاریکم، کاش که تو بیای چراغم. نه اینو بگیر. بریکو. آره. سمیرا سلام عزیزم. سلام. خوش اومدی. سلامت باشی. سلام ببینم. منتظر شما برای پروازم آوردم. به به. الان خوبی؟ دیگه شنیدن خلبانه. آره آماده بشی؟ الان تمرین کن دیگه. من اسمم سمیرا جرجانیه. در اثر تصادف توی گرگان پام قطع شد. خیلی وقته، یعنی تقریبا 18-19 سال پیشه. قبل از دانشگاهم بود. واقعیتش آدما حالا هر کدوم یه تجربه تو زندگی دارین دیگه. جسمی رو شاید آدم رعایت مثلا چه میدونم عادت کنه، اما از روحی روانی خیلی سخت بود تا برگردم. چجوری به خودت کمک کردی؟ قدم به قدم. چون من اون روزی که داشتم، یعنی اون روزی که تصادف کردم، من صبح قبلش داشتم والیبال بازی می‌کردم. ساعت 10:30 این اتفاق برام میفته که فردا صبح تو تهران به هوش میام که میفهمن که پام قطع شده و این موضوع خیلی برای من سخت بود. حدوداً چند سالتون بود؟ حدوداً مثلا 20 سال. الان جوندامو درارم. الان یه دونه دیگه برو در میاد توی پرواز. کیانا یه دونه دیگه بره و در بیاره سمیرا. تیک آف. آره کلا دختر دستو بکش بالا. آفرایزر یکم بره که چپ. وایسا سر ایجاد، بی عقب. مرسی. خب نمیدونم فرقی نمیکنه. عالی بودی. آره. شما اسمتون؟ برو همین که بهت گفتم حالت دمو انجام بده، بدو تو اون مسیر. ببین اگه تمرکز داشته باشم اوکیه. خودم این بر بپوشم به راحت تره. این منو بگیر ممکنه؟ عالی دختر. مرسی. معلومه هستی. دلتنگ نشده بودی؟ چرا؟ مرسی. خیلی خوب. یکم بریم عقب‌تر، سمت بالمون باد ضعیفه، وسط کانوپی قرار میگیرم. 3 2 1 تیک آف. ماشاءالله مرسی. دستا بالا. بدو محکم‌تر.
فعلا بخوابون بارتون. 3 ثانیه قبلش یادمه 3 ثانیه قبل که اصلا اون کسی که همراه من بود دوستم میگفت پات قطع شده توی هوا مثل جنگ میپرید و من به تهران نرسیدم. هر جا که دکتر من هست دکتر فروتن یعنی واقعا دست و پاشو میبوسم که تصمیم درست برای خانواده‌ام گرفت. پیوند نزد، چون اگه پیوند میزد ممکن که بود مثلا پام نمیمون، زانوم. کسی که زانو نباشه دویدن برای سخته. خونه 5 سال از زانوم زمستون تصادف کردم، اسفند ماه اول تابستون شروع کردم به پامسنوی. فقط 5 سانت زانو مونده و پامسنوی من اولین پامسنوی خیلی اذیت شدم. وقتی قیمت دلار میره بالا مثلا پامسنوی اون تب قیمتش میره بالا. بعد تعویض کنی بعد آره بله. چند وقت یه بار استعلاکش چجوریه؟ چجوری الان مثلا خود پنجه من الان فقط پنجه تنهایی من فقط 70 میلیونه. که می‌خواستم شنا رو دوباره شروع کنم. من خودم قبلا به شما گفتم من معلم زبانم. رئیس فدراسیون شنا اون موقع شاگرد من بود. وقتی که من دماوند رو رفته بودم بعد بهم گفتش که شما بیا شنا. بعد می‌خواستم برم شنا با این دیگه نگاهی که مردم مثلا ممکنه به پای یک فرد معلول شدن میدونید دیگه این پذیرش خیلی سخت بود. شاید باورتون نشه من که 4 بار دماوند رفته بودم این قضیه‌ای که من می‌خوام پا مصنوعی در بیارم داخل استخبارم برام سخت‌تر بود. وقتی اولین روزی که این کار کردم سانس ساعت 9 شروع شد من 8 رفتم شنا. پاوسنی در آوردم گذاشتم گوشه رفتم توی آب و هیچ کس نمی‌دونه این پاوسنی برای کیه. یعنی وقتی اومدم بالا اسم تازه به دنیا اومدم. یعنی خیلی این پذیرش خیلی مهمه که آدم مثلا قبول کنه که حالا مثلا این سمیرای هستش که یک روزی سالم بود امروز الان پاش مصنوعیه قبول کنه این موضوع معلولیت. بحث پروازم داشتم میگفتم. یکی از کوهنوردا خلبان بود توی همین گرگان. بعد بهم گفتش که خانم تو که حالا اینقدر خوب داری مثلا میای کوه بیا بریم پرواز پاراگلایدر. بعد خب من با توجه به شرایطی که تصادفی که کرده بودم و نگرانی خانواده‌ام یک مردد بودم. این گذشت من پرواز رو شروع نکردم. بعد من گفتم وارد چرک نه. بعد زنگ زد به استادش. بعد من استادش گفتش که امروز هوا خوب نیست بهتر هفته بعد. امامزاده هاشم اولین تنده هم پریدم. خیلی حس خوبیه. یعنی یک آرزویی بود که سالها دنبالش بودم. تصادف کردم مثلا دنبال پرواز بودم. مثلا قبل از اون که خب دنیام همش دو بود و مثلا والیبال بود و فوتبال بود و اصلا توی این چیزا نبودم. مرحله به مرحله خداوند اسمم جلوم قرار داد. این اتفاقی که براتون افتاده به نظرم اومده که شما انگیزه‌هات برای زندگی قوی‌تر شده. اگه بگم که خیلی راحت بود که یک دروغه، اما این رشدش که مرحله به مرحله مخصوصا کوهنوردی، چون کوهنوردی رشته خیلی سختیه. شما وقتی کوهی مختلف بخوای صعود کنی، یعنی من هر هفته کوهنوردی میرم. یعنی این بزرگترین چیزی که تو زندگیم حالا بهم کمک کرد کوهنوردی بود. بعدش پرواز و قبوس اعتماد به نفس منو زیاد کرد. یعنی با اینکه پاییزه چقدر گرمه امروز. خیلی ببخش. خب حالا دست راست، رایزر راست به راست بچرخم. فقط دست راست رو آفرین برای تیک آف. پامو رو لاینا نمیذارم. رایزر تو زود انجام نده. یکم بیشتر برو. آماده 3 2 1 تیک آف. بگو بریم. دستا بالاتر. آفرایزر. دستاش شیرجه به سمت عقب. شیرجه به سمت عقب دست دادم. گام‌های نرم آروم بیا. وای بعد این مدت تونستم خودم قبول کنم این شرایطی که این سمیرا با این حالت با یه پا
دیدگاهی که مثلا بعضی دلشون میسوزه یا حالا رحم میکنن، یه تراکمی که وجود داره، این مرحله رسیدنم خیلی دوست دارم. کسی که خودش رو قبول داشته باشه، بتونه که یک چیزایی برای خودش بگه که من میتونم این انجام بدم، از نظر من اینطوریه. یعنی این قبول داشتنه برای من میشه اعتماد به نفس. نظم فعالیت. من کتاب خیلی بهم کمک کرد. یعنی من بدون مشاوره اومدم بالا. کتاب مثل احساس کنم یه معلم خوبه، یه پدر خوب، یه مادر خوب. تجربیاتی که دیگران داشتن در اختیار تو قرار میدم. یکی پرانتزی باز کنم، از این میترسیدم که به یک نفر بگم پام مصنوعیه. یک چیز درونی بود، یه نشخوار فکری داشتم. یعنی وقتی که با این قضیه کنار بودم خیلی راحت شدم. همون یه مشکلی، همه یه ترسایی داریم. فقط این نیست که من تصادف کردم پام قطع شد. یکی چه میدونم طلاق میگیره، یکی چه میدونم بچه دار نمیشه، یکی کار نداره، یکی مشکل مالی داره، یه خانواده‌شو قبول نداره، یکی اصلا بدنشو قبول نداره. این همیشه میترس. زندگی بهم یاد داد که قضاوت نکنم. اما هر جا تو کلاسام، حالا دوستام، شنا یا هر کسی که حالا مثلا میبینم یه مشکلی داره، دوست دارم تجربه‌ام در اختیارش قرار بدم. یه شب خونه بودم، بعد دیدم یکی از دوستان بهم زنگ میزنه. گفتش که یه آقای اومده خونمون، حالا توی مهمونی، بهش گفته بود که آره من یک بار یه خانومی رو توی کوه باهاش هم قدم شده بودم، این خانم پاش مصنوعی بود. حالا این نمیست که دوست منه. میگفتش که من به خاطر خیانتی که خانومم بهم کرده بود اصلا قصد داشتم خودم بکشم. حالا با این خانم هم قدم میشن تو کوه، یک مرتبه نظرم برمیگرده که دیدم که هر مشکلی یه راه حلی داره. این خیلی برام جالب بود. دقیقاً. بدو منو بکش، بدو منو بکش منو، بدو دختر بکش منو. آی باریکلا چه حالی میده، باریکلا. بدو عالیه، ماشاءالله دختر عالی بودی. مریم اوکی خوبی؟ بله. بدو ایکا
نشد بدوام. بیان داره نزدیک میشه. مریم فکر کنم باید دیگه آماده میشه که بدوه. مریم زودتر قراره بدوه. جدی؟ آره مریم زودتر میرسم میدوه. استاد آروم آروم میکشه. آماده ای؟ باید میدویدی دیگه. بیا اینجا. اینقدر خسته شده حرف نمیزنه. متوجه شدم. آره دقیقا روی ماشینا بودی. نه همون تصمت هم به من یه چیزی درست میکنم مثل سویبل ولی اطمینان داشته تا بلبلی باشه. کوچارت کنیم به چرخ تو چرخش چند تا تریک در میاد. اینو باید با دستات درست کنم خودم. دستات مطمئن درست کنم. راست رو بگیر 180 درجه بشم. بره که راست تو بگیر هلن. بره که راست بگیر هلن. راست رو بگیر صدا میشه. این موچو این بادنما رو کند آورد. فقط بگو بادنما چی آوردی؟ اونجا بر من باز کن. قرآن نمیدونم. بگو فقط بادنما چی آوردی؟ برکا حفظ هدی کنترل وسیله پروازی پاراگلاید دست خودش بود و خلبان خودش بود. الان چی تو ذهنت میگذره؟ الان اینکه چجوری برم بالا چجوری بیام پایین. از اون بالا دوست داری چیا رو نگاه کنی؟ خونه خودم. خونه خودتون کجا؟ تو بهشت. تو بهشت. بابای قجا میزم خوش بگذره. تیکاف. باز نشده مثلا مهم نیست. بهتر. مریم دوربینشو روشن کن. هر وقت روشن کردی یه جیغ بلند بزن. نه من ازت نمیم تو ازت بگیرم تو کار استاد چه آدم فروشه. ماشاءالله امیر این مسیر مستقیم بیا. آقا این بالش درست کن. نه خواهید مریم حساب سیف نه. خب 1 2 3 تیک آف. بدو قوی بدو ماشاءالله. امیر 90 چپ یا چپ بیشتر قشنگ ابروسه بود. خوبه شیرجه سمیرا رو باش دمت گرم. افتخار آقای